خدا داده نعمتم، میوه محبتم، پیغمبر به امتم، بچه جانم. پسر باشی یا دختر، تو هستی جانی پدر، بهری من تو بال و پر، بچه جانم. خدا داده نعمتم، میوه محبتم، پیغمبر به امتم، بچه جانم. پسر باشی یا دختر، تو هستی جانی پدر، بهری من تو بال و پر، بچه جانم. نوری تو چشمانی من، هستی تو نشانی من، منی ای جهانی من، بچه جانم. هستی تو دوامی من، شادی ای تمامی من، بختی بر دوامی من، بچه جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. خواهم کی کلان شوی، عالمی زمان شوی، شخصی با ایمان شوی، بچه جانم. افتخاری من شوی، نامبرداری من شوی، ننگو آری من شوی، بچه جانم. نوری تو چشمانی من، هستی تو نشانی من، منی ای جهانی من، بچه جانم. هستی تو دوامی من، شادی ای تمامی من، بختی بر دوامی من، بچه جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. لا لا لای، لا لا لای، لای لا لا لای، لا لا لای، لا لا لای، لا لا لای. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. بقای عمر انسان است فرزند، به جسم آدمی جان است فرزند. السلام علیکم بیننده های عزیز، تماشابینان عزیز ما. هر یک پدر مادر ما برای رونق و رواجیابی، برای زیبا گشتن حیات فرزندان مهنت میکنند، زحمت میکشند. امروز باشد شاهرخ اکا گزارایتی که برای در آینده فرزندانشان صاحب کسب و هنر، صاحب همه چیزهای علم و معرفت گشتند، در مسافرت کار میکنند و البته برای فرزندان مهنت میکنند. امروز باشد جشن زادروزی زریاب جان است. از نام شاهرخ اکا که در مسافرت هستند، از نام گزارایتی که در مسافرت هستند، امروز فرزند عزیز خاندان را تبریک میگوییم. همراه شمایان به هم میبینیم. تیار باشید اگر ما امروز بزم را آغاز میکنیم. رفتیم. السلام علیکم مهمانان عزیز، پدران، مادران مهربان، همه شمایان را با عید عرفه، با این عید مسلمانان صدقاً صمیمانه تبریک میگویم. من بر وطن عزیزمان باز عید آمد. از ماه شریف رمضان شکرانه خدا را میگویم که یک ماهی بسیار هم عالی را همراه بودیم. من امروز باشد عید است در تمام ازبکستان عزیز، در تمام دولت‌های مسلمان و در این خاندان زیبا، در این خانواده شاهرخ اکا زادروز فرزند عزیزشان، زادروز زریاب جان را جشن گرفته ایستادیم. یک تا برایش خرسک میزنیم و نظامت تکلیف میکنیم. کنید زریاب جان بیا کنید. السلام علیکم، زادروز مبارک. مرحمت عثمان بابا، مرحمت. شما میان نظامت تکلیف میکنیم. امروز
شایستان مرحمت. السلام علیکم. شما نازم شما السلام علیکم. نازم شما. زینب جان روز مبارک. روزی تولد را مبارک باد میگویم. امروز اندامی که آمدگی ما میدانیم از نام دادا جان، وی جان که در مسافرت هستند، در خارج هستند، از نام شاهرخ اکا، از نام گزلایتی تبریک میگویم. گفتند که مهمانان هر یک پدر مادر برای زیبا کردن حیات فرزندان زحمت میکشد، مهنت میکند. یکی از آن پدران مادران امروز شاهرخ اکا گزلایتی هستند که برای علم گرفتن، برای زیبا و خرسند زندگی کردن فرزندان و خودشان چندین سالها باز در مسافرت هستند. امروز باشد زریاب جان پدر مادر خواستند که فرزندی خردی خاندان ما، ارکه خاندان ما رفته تبریک کنید. امروز زادروزش است. سه روز باز تیاری میبیند که خاندان ما با در اجدیدی میشود. همه خیشان میبیویند. لیک ما در مسافرت هستیم، لیک ما خارجه هستیم. رفته انمی بچه جان ما اچاش کرده تبریک کرده نمیتونیم. از ما رفته تبریک کنید، خرسند کنید شد. همیشه صحت سلامت باشد. خدا خواهدگان انمی اکش برای مکتب های کلام را درآورد. مکتب میانه بابا های اعلی ختم کرده. نامبرداری هر دو اولادی ما شود. دستیاری بابا جان آنا جانش باشد. برای بابا جانش، برای آنا جانش رحمت گوید که آنها علمخیر خاندان ما به سر و بر شده. فرزندای ما از حال و احوالش خبر میگیرند. برای شیرزادکا، برای زبیده ینگه رحمت گوید که همیشه از حال و احوال فرزندان ما خبر گیرد. یک مصلحتچی خاندان ما هستند. امروز برای زریاب جان میگوییم تو را با مولودی دلافروزت تبریک میگویم. با جشن فیروزت تو را تبریک میگویم. با گلزاری حیاتی تو زینم فصل بهار آمد و استقبال نوروزت تو را تبریک میگویم. در این شامی فرح افزا زی هر جا نور میبارد، با نوری شامی چون روزت تو را تبریک میگویم. عثمان بابا همین عرفیات رو میگویند نمک در کامها شیرین تر از شهد و شکر گردد، جگرها خون شود تا یک پسر مثل پدر گردد. امروز من شما آنا جانشان دعا کنید. اگر دعاهای نوز نیکتان که همین نونیحال ها خدا خواهد در آینده یک انسان ها، یک شخصیت های بزرگ پیش بابای میرسند و نامبردار فخر همین آهلی که عزیز می شود. مانند پدر، مانند عمک جان، بابا جان ها همیشه در خدمت مردم می شوند. زریاب جان زادروزت مبارک. امروز برای تو از نام پدر، از نام مادر رمز مهرشان را نشان دادن. برای شما توفه ها داریم. البته این فقط برای علم گرفتن، بازی کردن نه، برای علم گرفتن. انگلیسی، روسیه یاد گرفتن، متماتیک با کار کردن. الان تلفن و کامپیوتر برای شما تیار کردیم. مهمانان یک تا قرصک میزنیم، میسپاریم. زادروز مبارک. مبارک باشد. عثمان بابا امروز روز خرسندی از خاندان فرزند و یک تا مهمانا با خوش آمدید میگویم. نبیره عزیز در روز زادروزش تبریک میگویم. مرحبا. روز تولد من نظرمون با زریاب آمده. زریاب میخواهیم که عمری دراز رزق فراز شود. مکتب با اعلی تمام کرده انستیتوت بداره. آینده یک بچی با عقل بچی نقش شده کلام شود. صاف سلامت باشد. رحمت. شایستانه مرحمت. السلام علیکم مهمانان عزیز. من از این فرصتی پر قیمت استفاده برده هم یک شما خوش آمدیتون. هر قدر میمونده آمده نوری دیده توی سر میگویم. من امروز در رجدین زریاب جان، ایلوین زریاب جان سر بدوره و مکتبکای میانه بهای علا کردی تمام کرده. مکتبکای کلام را در آمده فخری پدر و مادر شود. پدر و مادرش پشتی زریاب جان فخر کنه. من از نام خودم، از نام قش توارو، از نام دادای بیش که در دور بستیم زریاب جانم بای سیم دیدش تبریک و مبارکباد میگم.
رحمت و البته شهرزاد که زبایده ینگه شما را تکلیف میکنیم امروز همه ما یک جای به همراهی زریاب جان تیم تکلیف میکنیم یک جای شیرینی رو میبریم از شیرینی تناول میکنیم مرحبا آمد جان بابا جان مبارک باشه مرحبا داداشون بابا جان آمد جان شما هم بداریم مرحبا کارتا دارید یک جای خواهرانشان انارمان را تبریک میگویند مرحمت یاران به کف پیاله و در دل غبار چیست امروز هم گذشت غم روزگار چیست آخر دیگر چه حاجتی پند و نصیحت است هر دم غنیمت است آدم غنیمت است یاران بهار عاشقی با گلفشان گذشت دریای دیر ز ساحل سود و زیان گذشت این دل که رنج می کشد تا کی سلامت است هر دم غنیمت است آدم غنیمت است یاران سری عزیز فدای سری کنید در هر ترنمی شعری دری کنید شعر و سرود شعله دردی محبت است هر دم غنیمت است آدم غنیمت است السلام علیکم مهمانان عالی قدر من شخصا از نام خودم و از نام اهل عائله‌ام زریاب جان دادرک عزیزم را با این روزی زادروزش تبریک و مبارکباد می نمایم در عالم چه خوش و خرسنده های عالم باشد به آن تمنا دارم اله خواست از ساله شود در سری هم مهمان ساق سلامت کرده فخری دده بی شده گرده الهی هم این سال زادروز زریاب جان و پدر و مادرش همینجا بیان همون جشن گیره رحمت مبارک باشد زادروز مبارک و پس از نوبت را با سرودهای شوخ دادن از کلام سالان نیت‌های نغز و نک را شنویم برای در اینجا با هم آمد سنا کلابک هستند یک تا مرحمت تبریک کنیم مرحمت السلام علیکم دوستان عزیز من امروز میوانی اکم جیان الهی مادر چی خیلی که دعا کردن یا دعایی کرده که اجابت ما چی میخواییم در آینده یک فرزند عالی جانب شود مانند اکاش یک انستیتوت نظم در آمده در آینده فخر بستانفا شود فخر پدر مادرش شود الهی هم وقت ساق باشد و سلامت باشد و چی بگن سرش درده و دلش غم نبیرد فقط عمری دراز صحت سلامتی میخواهم منم رحمت مرحمت سنا کلابک السلام علیکم به همه اینجا اشتراکچی‌ها خوش آمده به درگاه جانب جان به همتون البته رحمت کلام با هم منمجگاه نشسته زادروز زریاب جان رو زنده سازیم من از این فرصت استفاده برده
زاریاب جانم از تحت دل تبریک گفته و این صحت سلامتی عمری دراز و خواندن‌هایش موفقیت‌ها در آینده چه آرزوهایی که دارد جامعه عمل باشد. و پدر و مادرش بسیار رحمت‌های کلام میگیم که من تشکیلی کردیم روز از راه دور ایستاده از مسافری دولت‌ها ایستاده همیشه تشکیلی کرده برایش رحمت بگذار ساق سلامت باشد. چقدر که خدمت کردن و اینها باید در آینده البته جوابش رو گردانم. باز خودسوزی با بهای اعلا با ترتیب انتظام نفت بگذار زاریاب جان ساق باشد سلامت باشد تا دنیا هست باشیم هم با همراه. سلامت رحمت تشکر بگیم. فرزند مرحمت. امین زاریاب جان امروز دراز باشه دلش به چی نیتو دارد نیتش برسه همین مکتبای میینه با بهای اعلا تمام کرده اینستای کلام داخل شود اما وقت صبح سلامت باشه فقط خرسندی بشید. رحمت نصیب اما مرحمت. خیلی زاریاب جان الهی اولا با صد روز مبارک الهی 100 سالشه فقط وقتی پدر و مادر وقتی خیش تبارا بس یک سلامت کرد یک بچه به معنی یک بچه هم خوندگی کسبای اولی به سوار شد خوش آمده همیتاتون به جای اوسونون دادرسون هم اوتون خوش آمده الهی خیلی سال همین روزی با هم خیرشینه. رحمت تشکر. البته امروز که عید است بایرام است باید که رقص و بازی کنیم. در همه جا فرمودند که در این خیلی روز خرسندی باید خرسندی کنیم با یک درجه اعلا این خیلی مضمون‌ها را بذارانیم. مرحمت سراتای شوق برای شمایان همراهی زاریاب جان یک جای میرقصیم خرسندی میکنیم امروز زادروز رو با یک درجه اعلا میگذارانیم. مرحمت. شب من تاریکه با من باشه عشقم دنیا موزیه به یاد تو هر شب آسون می‌نویسم جای تو قلبم خالی عزیزم جگر من سر من شب و بیا پسوی من دنیای من دلبر من مهتاب خوشه
خوشگل شبای من جیگر من سر من شب و بیا بسوی من دنیای من دیبر من مهتاب خوشگل شبای من جای تو قلبم تاریخ عزیزم جیگر من سر من شب و بیا بسوی من دنیای من دلبر من مهتاب خوشگل شبای من جیگر من سر من شب و بیا بسوی من دنیای من دلبر من مهتاب خوشگل شبای من اومدی تو روی من به تو عادت کردم رفتی من پیش خدا از تو شکایت کردم دست چیل دولت دارم شب تو را میخون تو من را بگفتی که بهان میمونم جیگر من سر من شب و بیا بسوی من دنیای من دلبر من مهتاب خوشگل شبای من جیگر من سر من شب و بیا بسوی من دنیای من دلبر من مهتاب خوشگل شبای من بله بله دوباره باشه بستنی روی رفتن گوشه روی رفتن سبیل زیبا باشیدی روی رفتن بستنی روی رفتن گوشه روی رفتن سبیل زیبا چشم زیبا داری آسوم ما داری قدیرم شداری قدیرم شد روی زیبا داری آسوم ما داری قدیرم شداری بستنی روی رفتن گوشه روی رفتن سبیل زیبا باشیدی روی رفتن بستنی روی رفتن گوشه روی رفتن سبیل زیبا Yeah.
من بیننده های عزیز، امروز در روز عید، در روز خورسندی مسلمانان، جشن زادروز زریاب جان رو پیشواز گرفتیم. در خانواده شاخرخکه، در خانواده گوزلایتی که این خیلی کاشانه زیبا رو برپا کردند. البته با آن مهنت ها، با آن زحمت ها که در مسافرت میگردند. ساق سلامت از مسافرت برگردید. حضور و حلاوت یعنی دوست شاه پسر رو دیده همیشه در خدمت شمایان فرزندان باشند. میگویم زادروز زریاب جان مبارک باشد. با ما باشید، با شبکه شهنان. رحمت جان.